بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بینندگان عزیز و محترم، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. همواره با مباحث ایمانی در خدمتتان می باشم. در این نشست می خواهیم در مورد یکی دیگر از معجزاتی که به برکت دعای رسول الله علیه الصلاة والسلام برای یکی دیگر از شاگردانش اتفاق افتاده مسائلی خدمتتان عرض می کنم. عرض شد بر این که دعاهای پیامبر علیه الصلاة والسلام برای شاگردانش استجابت شده است و هرچه که رسول الله علیه الصلاة والسلام در جانب دعا برای یکی از شاگردان خودش داشتند، به فضل الله ذوالجلال این دعاها استجابت شده. توجه بفرمایید که زمانی که رسول الله علیه الصلاة والسلام برای یکی از شاگردان خودش دعا می‌فرمایند و یا اینکه دست مبارکش روی جسم یکی از شاگردان خودش می‌گذاشتند، این است که در واقع این مسائل و این موارد و این دعاها روی هم رفته به برکت استجابت دعا از جانب الله ذوالجلال تحقق می‌یابد. با توجه به اینکه الله ذوالجلال به پیغمبر خودش، به بنده خودش چنین صلاحیت هایی دادن، با توجه به شایستگی هایی که پیامبر علیه الصلاة والسلام و احترام خاصی که نزد الله ذوالجلال دارند، این است که هرچه که پیامبر علیه الصلاة والسلام دعایی فرمودند، اونجاست که رب العزه هم استجابت فرمودند. و روایت دیگری داریم که رسول الله علیه الصلاة والسلام باز هم در مورد یکی دیگر از شاگردانش این معجزه اتفاق افتاده. عن ابی زید عمرو بن اخطب الانصاری رضی الله عنه. صحابی بزرگواری داریم به نام اخطب الانصاری که به کنیه‌اش بیشتر معروف است به نام ابی زید. پس اینجاست که همین ابی زید عمرو ابن اخطب انصاری رضی الله عنه قال لی رسول الله صلی الله علیه و سلم ادن منی. داستان خودش و وجود خودش در محضر پاک پیامبر علیه الصلاة والسلام معرفی می کند. میگوید که در یکی از روزها چنین داستانی و اتفاقی برای من افتاد. میگوید که قال لی رسول الله صلی الله علیه و سلم ادنو منی. خطابی داشتن پیامبر علیه الصلاة والسلام به همین صحابی اخطب انصاری که به من نزدیک شو. قال، الان خود اخطب چنین بیان میکند که فمسح بیده علی رأسی و لحیتی ثم قال. بعد از این که اخطب انصاری میگوید من به پیامبر علیه الصلاة والسلام نزدیک شدم، اینجاست که پیامبر علیه الصلاة والسلام دست مبارکش را روی سرم و روی ریشم کشیدند. و توجه بفرمایید که تمام اعضای پیامبر علیه الصلاة والسلام برکت می باشند و مایه برکتند. یعنی به تمام اعضای پیامبر علیه الصلاة والسلام جایز است به لحاظ شرعی تبرک جست. یعنی چنان که به عنوان مثال یکی از شاگردان پیامبر علیه الصلاة والسلام یک تار مویی از پیامبر علیه الصلاة والسلام داشتند، اون را برای خودش نگه می داشت و یا به جسم خودش می مالید، می کشید و برکت حاصل می شد.
و یا اینکه همونطوری که در یک روایت صحیح هم داریم، زمانی که پیامبر علیه السلام وضو می گرفتند، تمام صحابه رضی الله عنه، اونهایی که اونجا تشریف دارند، با یک دیگر درگیر می شدند که کدام یکی خودش برساند و قطره ای از آب وضوی پیامبر علیه السلام به او برسد و سپس این قطره آب به دستش و به کل جسمش بمالد. چرا؟ برای حصول برکت. یعنی اینکه شاگردان پیامبر علیه السلام زمانی که پیامبر علیه السلام وضوی می گرفتند، اونها دستان خودشان را روی دو دست مبارک پیامبر علیه السلام می گذاشتند و اون قطرات آب به جای اینکه روی زمین بریزد، اونها را در واقع به دستان خود حفظ می کردند و برای تبرک به جسم خودشان می مالیدند. پس اینجاست که تمام اعضای پیامبر علیه السلام، چه اعضای بدن پیامبر علیه السلام و حتی اعضای منفصل، یعنی از جمله لباسهای پیامبر علیه السلام. پس اینجاست که همین صحابی رضی الله عنه روایت میکند که پیامبر علیه السلام دست مبارکش روی سرم و ریشم کشیدند و اینجاست که همین هم یکی از معجزات نبوی شمرده می شود و این هم یکی از مواردی که هر کدام از ما به عنوان یک فردی که به الله و رسولش ایمان داریم و به عنوان یک فرد مؤمن بایستی که تمام این معجزاتی که در روایت های صحیح برای ما روایت شده است، این روایت ها تصدیق کنیم. تصدیق کردن به این معجزات، ایمان آوردن به این معجزات خود یکی از ارکان مهم ایمان نزد هر بنده مؤمن می باشد. پس چنین است که پیامبر علیه السلام دست مبارکش روی سر و ریش اخطب انصاری کشیدند و سپس ثم قال اللهم جمله و ادم جماله. بعد از اینکه دست مبارکش روی سر و ریشش کشیدند، اونجاست که پیامبر علیه السلام دعا فرمودند. توجه فرمایید، اللهم، پیامبر علیه السلام از چه کسی میخواهد که نفع و خوبی و سودی به این بنده برسد؟ از الله ذوالجلال. چرا که مالک این همه مسائل الله ذوالجلال، یعنی این که هر بنده مؤمن چیزی بخواهد درخواست کند متوجه الله ذوالجلال شود و از الله خواسته هایش و نیازهایش درخواست کند. اینجاست که تمام دعاها و راز و نیازها و استغاثه همه به همه بایستی از الله ذوالجلال خواست. و اذا سألك عبادی عنی فإنی قریب اجیب دعوة الداعی اذا دعانی فلیستجیبوا لی ولیؤمنوا بی لعلهم یرشدون. الله ذوالجلال چنین فرمایش دادن که و اذا سألك عبادی عنی فإنی قریب. اینجاست که الله ذوالجلال خودش را برای بندگانش بر زبان پاک شیوای پیامبر علیه السلام معرفی فرموده که من نسبت به بندگان خودم نزدیکم، به هیچ واسطه‌ای نیاز ندارم. فقط اینجاست که این بنده مؤمن متوجه الله شود، مستقیم با زبان خودش، با زبان مادری خودش، هر چیزی که باشد، به هر زبانی که سخن بگوید متوجه الله شود و از او بخواهد که یا الله این نیاز من، این حاجت من، این خواسته من، این درد من، و اذا مرضت فهو یشفینی. انسانی که بیمار است شفا از چه کسی میخواهد؟ از الله ذوالجلال. بله، به پزشک مراجعه میکند به عنوان سبب از اسباب، اما شفا دهنده
الله عزوجل می باشند. پزشک، دارو، اینا همه اسبابی هستند و الله ذوالجلال و پیامبرش و به طور عموم شریعت اسلامی اتخاذ اسباب برای یک بنده مشروع و جایز دونستند. یعنی اینکه یک بنده اسباب فراهم کند و سپس دعا کند و از الله شفا بخواهد. یکی از اسباب مراجعه به پزشک، استفاده از درمان و داروها و الی آخره. اما بایستی که متوجه الله شود این شخص بیمار و از او شفا بخواهد. پس اینجاست که توجه فرمایید، بعد از اینکه پیامبر دست مبارکش روی سر و ریش اون شاگرد خودش مس میکند، میکشد و میمالد دست مبارکش، بعد چی میفرماید؟ که میفرماید اللهم، برمیگردد به خالق خودش، اللهم جمله و ادم جماله. یعنی اینکه خدایا به این شخص جمال بده، زینت بده، جوانی بده. توجه فرمودید؟ اللهم جمله و ادم جماله. قال فبلغ بضعا و 100 سنه. الان اخطب انصاری روایت میکند، میگوید من بیش از 100 سال عمر کردم. با توجه به حصول برکت دعای پیامبر علیه السلام برای من این است که و ما فی لحیتی بیاض الا نبذ یسیر. میگوید که بیش از 100 سال عمر داشتم، اما به برکت دست مبارک رسول الله علیه السلام، به برکت دعای پیامبر علیه السلام ریش من سفید نشد. و همچنین ولقد کان منبسط الوجه ولم یتقبض وجهه حتی مات. میگوید که با این همه سن و سال و بزرگسالی یک چهره شادابی داشتند و یک چهره جوانی داشتند. توجه بفرمایید که این همه در واقع معجزه‌ای که برای این صحابی اتفاق افتاده، این که بیش از 100 سال عمری داشته باشد اما هنوز شکل و شمایل یک فرد جوانی داشته باشد، به برکت دعای پیامبر علیه السلام حاصل شده. پس اینجاست که تصدیق این موارد از ایمان می باشد. ایمان به این موارد از واجبات شرعی می باشد. و همچنین در این مورد روایت دیگری داریم که میگوید که استسقى رسول الله صلی الله علیه و سلم فأتیته بإناء فیه ماء. در واقع اخطب انصاری در این روایت چنین میگوید که من به عنوان خدمتگزار رسول الله علیه السلام، پیامبر علیه السلام از من آبی خواستند و آب برای پیامبر علیه السلام دادن. و این روایت در واقع روایت طولانی. بعد از این که من در خدمت پیامبر علیه السلام بودم و اون را خدمت گزاری کردم، این دعا در حق من داشتن. اللهم جمله. قال فرأيت بعد وما في رأسه ولحيته شعرة بيضاء. در این مورد در واقع روایت های زیادی داریم. مختصر کلام این است که هر جایی که رسول الله علیه السلام در مورد شاگردان خودش دعایی فرمودند، این دعاها مستجاب شده. استجابت این دعاها یکی از معجزات نبوی به شمار می رود. چرا که معجزاتی که برای رسول الله علیه السلام اتفاق افتاده، پاره از این مسائل در قرآن کریم ذکر شدند. به عنوان مثال یکی از معجزاتی که برای پیامبر علیه السلام اتفاق افتاده این است که اقتربت الساعة و انشق القمر. انشقاق قمر یعنی که همین ماهی که ما میبینیم این به دو نیم قسمت شده.
این یکی از معجزاتی است که الله ذوالجلال در قرآن کریم اشاره فرموده و همچنین بعضی دیگر از معجزاتی که برای رسول الله علیه الصلاة و السلام اتفاق داده. همین قرآن کریم خود به عنوان یک معجزه بزرگی می باشد. معجزات دیگری هم هستند که در سنت پاک نبوی به آنها اشاراتی شده است و این معجزات در واقع زیاد می باشند که در نشست‌های گذشته به آنها اشاراتی داشتیم. پس توجه فرمودید که همین اخطب انصاری که به کنیه‌اش ابی عمرو معروف می باشد، ابی زید معروف می باشد، این شاگرد ممتاز رسول الله علیه الصلاة و السلام از صغار صحابه به شمار می رود، چرا که صحابه کرام رضی الله عنهم به کبار صحابه ملقب شدند و به صغار صحابه، یعنی افرادی که در ابتدا و یا همسن و سال پیامبر علیه الصلاة و السلام و یا اینکه در واقع اوایل دعوت به رسول الله علیه الصلاة و السلام ایمان آوردند، امثال خلفای راشدین عبدالرحمن بن عوف، انس بن مالک و دیگران، اینها در واقع به کبار صحابه معروفند. اصحاب دیگری که نسل بعدی اونها به صغار صحابه معروف می باشند، چرا که هر شخصی که متولد شده باشد و پیامبر علیه الصلاة و السلام دیده باشد، مشاهده کرده باشد و به پیامبر علیه الصلاة و السلام ایمان آورده باشد و با همان ایمان هم از این دنیا برود، به او لفظ صحابی اطلاق می شود. پس زمانی که سخن از صحابه می شود به این معناست که هر شخصی که پیامبر علیه الصلاة و السلام مشاهده کرده باشد و یا اینکه شخص نابینایی باشد اما با پیامبر علیه الصلاة و السلام ملاقاتی داشته باشد، پس یا مشاهده عینی و یا ملاقاتی داشته باشد و ضمن ایمان آوردن به پیامبر و با این ایمان از دنیا برود، به این صحابی گفته می شود. و اخطب انصاری یکی از اینها بوده که به صغار صحابه معروف و ملقب شدند و همین اخطب انصاری رضی الله عنه در واقع در غزوه ها هم مشارکت هایی داشتند و همانطوری که ملاحظه فرمودید به برکت دعای پیامبر علیه الصلاة و السلام در سنین بزرگسالی هم به عنوان یک شخص جوان و شاداب و با هیکل و اندام و شمایل جوانی چه این چند دهه زندگی خودش سپری کردند. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.